مسئله 2.36. این مسئله میگه که یک وزنه‌ای داریم به مقدار 185 پوند که مرکز جرمش رو مشخص کرده و قاعدتاً وزنی رو به پایین داره به مقدار W و میگه که مقدار نیروی Fی که اینجا به دسته قراره وارد بشه تا این 185 پوند رو روی هوا نگه داره به دست بیارید. خب برای این منظور بایستی گشتاور این دوتا نیرو حول محل تماسش با زمین یعنی نقطه B برابر باشه. یعنی 185 پوند میخواد این فرغون رو به صورت پاد ساعت گرد حول نقطه B که تایرش هست روی زمین هست بچرخونه و قاعدتا گشتاور F میخواد پاد ساعت گرد بچرخونه و این دوتا بایستی همدیگه رو خنثی کنن. برای اینکه این دوتا همدیگه رو خنثی کنن این گشتاورها میایم نیروی F رو تجزیهش میکنیم، یعنی گشتاور نیروی F رو حول نقطه B به دست میاریم و بعد با گشتاور 185 پوندی حول نقطه B برابرش قرار میدیم. خب اگر F رو بخوایم تجزیهش بکنیم یک مؤلفه عمود پیدا میکنه و یک مؤلفه افق. مؤلفه عمودش میخواد ساعت گرد بچرخونه و مؤلفه افقش میخواد پاد ساعت گرد بچرخونه. خب پس من اینجوری می نویسم ما یک مؤلفه عمود داریم به مقدار F. زاویه رو هم ببینید، این هم زاویه 20 درجه هست که اینجا هست و خود این هم زاویه 60 درجه داره. پس در مجموع ما یک زاویه 80 درجه اینجا داریم. پس مؤلفه عمودش می شود F سینوس 80 و مؤلفه افقیش می شود F کوسینوس 80. خب حالا گشتاور حول نقطه A مقدارش چی میشه؟ میشه یه مقدار F ضرب در سینوس 80 ضرب در بازوش که هست 1.37 اینچ، یه دونم 8 اینچ می شود 45 اینچ. پس ضرب در 45 اینچ منهای با خب گشتاور F کوسینوس 80 ضرب در بازوش هم که تا نقطه B هست 26 اینچ. پس ضرب در 26 اینچ. این میشه گشتاور نیروی F حول نقطه B و خب این گشتاور بایستی با گشتاوری که مربوط میشه به این وزنه برابر باشه، یعنی برابر باشه با 185 پوند ضرب در فاصلش رو هم که داریم 8 اینچ. میتونیم از تساوی این دو قسمت مقدار نیروی F رو پیدا کنیم. اول سمت چپ رو من حساب کنم. سینوس 80 ضرب در 45 میشود 44.3. پس 44.3 F منهای با خب کوسینوس 80 ضرب در 26 میشه 4.5 منهای با 4.5 F برابر با 185 ضرب در 8 برابر با 1480. خب F رو فاکتور میگیریم 44.3 منهای با 4.5 برابر با 1480 و میشه از این رابطه مقدار F رو پیدا کرد. میشود 1480 تقسیم بر 44.5 به اضافه با 44.3 منهای با 4.5 میشود 37.2 پوند. پس یک نیروی 37.2 پوندی لازمه تا بتونه این بار رو روی هوا نگه داره.